سلام، خوش میایید به یکی دیگه از برنامه‌های پروژکتور. من مهدی هستم و فیلمی که امروز قراره براتون بازبینی کنم اسمش فوکس هستش. فوکس هست به بازیگری ویل اسمیت و مارگو رابی و کارگردان های فیلم خیلی معروف نیستن، اما میدونم فیلم کریزی استوپید لاو و اونا کارگردانی کردن. داستان فیلم داستان کلاهبرداری و دزدیه و من خودم از این ژانر فیلم خیلی خوشم میاد و فیلم های قشنگی که تو این ژانر هستن یکی اوشنز 11ه، اما فیلم مورد علاقه همیشه گیم توی این ژانر دستینگه که خیلی وقتا بلورهش رو جلوی بازبینی های تصویریمون میذارم. داستان فیلم از این قراره که مارگو رابی یه دزد نسبتاً حرفه‌ایه، اما ویل اسمیت یه دزد کاملاً یه کلاهبردار کاملاً حرفه‌ایه و تصمیم اتفاقی این دوتا با همدیگه آشنا میشن و ویل اسمیت تصمیم میگیره مارگو رابی رو بیاره تو تیم خودش و اینو آموزشش بده که اینم تبدیل شه به یک کلاهبردار حرفه‌ای که بتونن پروژه ها و چیزای بزرگتری رو پیاده کنن سر آدمای پولدار. سعی کردم از داستان فیلم خیلی کم بهتون بگم چون داستانش یه چرخش قشنگی داره وسطش که نمیخواستم واسهتون لو بدم. یه چیزی که تو فیلم خیلی خوب کار کردش رابطه بین ویل اسمیت و مارگو رابی بود که دوتا بازیگر خیلی جذابن و تو این فیلم هم خیلی خوب هم فیلم نامه وقت گذاشت که رابطه این دوتا رو بسازه. هم کاریزمایی که این دوتا بازیگر داشتن توی فیلم خیلی خوب کار کرد و منو خیلی امیدوار کرد واسه فیلم بعدی که این دوتا قراره توش بازی کنن که فیلم کامینگ بوکیه به اسم سویساید اسکواد. خیلی دوست دارم ببینم آیا اون رابطه هم به این خوبی که تو این فیلم کار کرد تو اون فیلم کار میکنه یا نه. در کل فیلم خیلی فیلم خوش ساختی بود. ایرادایی که با فیلم داشتم یکی این بودش که خیلی داستان فیلم خرتوخر میشه. درسته که فیلمایی که تو این ژانر هستن باید داستانشون همچین پیچیده باشه و یکم آدمو گول بزنه، اما این فیلم به نظرم یکم زیاده روی کرد تو کار و اینقدر بیننده رو گول میزنه که دیگه من آخر فیلم دیگه باور نمی کردم که این اتفاقایی که داره میفته واقعیه الکیه. همش منتظر بودم یکی باز بیاد از پشت دوربین بگه که نه اینجوری نبود اصلش اینه و این یکم به نظر من تو این کار زیاده روی کردن. اما یه سری چرخشای قشنگی داشت تو داستانش که من اصلا فکر نمی کردم اینا بیاد و اوناش خوب کار کردش. یعنی مثلا 20 دقیقه از فیلم که میرفت جلو من میگفتم که خب اینا میخوان روند داستان رو ببرن به این سمت، اما یهو یه اتفاق میافتادش که میفهمیدم اشتباه فکر میکردم و داستان کلا میرفت به سمت دیگه. این نمیتونم بگم 100% فیلمش غیر قابل پیش بینیه، اما نکاتی که داشت توش که واقعا غیر قابل پیش بینی بود. در آخر باید بگم فیلمش فیلم خوبی بود، هیچ چیز فیلم نبود که بگم عالی و فوق العاده بود. همه چی فیلم خوب بودش. اگر بخوام به فیلمم نمره بدم نمره 14.5 میدم. به نظرم فیلم همچین خوب و خوش ساختی بودش و بهتون پیشنهاد میکنم ببینین. فیلمیه که همون لحظه که میبینین لذت میبرین، اما فیلمی نیستش که بخوام بگم بیشتر از 2 هفته یادتون میمونه. من خودم الان که دارم دربارش حرف میزنم یه سری چیزاش کامل یادم رفته بود، بعد برمیگشتم به یادداشتی که نوشته بودم از قبل، اونا رو میخوندم که یادم میومد. واسه همین خیلی فیلمی نیستش که بگم تو ذهنتون میمونه و فیلمیه که بخواین 2-3 بار ببینید. فیلمی که همونجا ببینین لذت میبرین. و خب دیگه این بازبینی هم تموم شد. شما میتونید ما رو توی آپارات و فیسبوک و یوتیوب دنبال کنید، بازبینی تصویریمون هم از نقد فارسی دانلود کنید. توی 2-3 هفته آینده احتمالاً بیشتر فیلم‌های جدیدی که میاد به صورت صوتی من بازبینی کنم و برنامه‌هایی که با شهاب به صورت تصویری داریم احتمالاً برنامه‌های متفرقه‌ای باشه. تا هفته دیگه و یه بازبینی دیگه، شما رو به خدا می‌سپارم.